توی این ویدیو بچه‌ها میخوایم در مورد اکشن ها صحبت کنیم. اکشن ها گزینه‌های جذابی هستند برای اینکه کاربر روی هر نقطه‌ای که کلیک بکنه شما میتونید یه اکشن هایی براش قرار بدید، یه کارهایی رو برای شما انجام بده. گزینه خیلی جذابیه برای اینکه بتونید عمق تحلیلاتون رو بیشتر بکنید. بریم با همدیگه توی نرم افزار تبلو دسکتاپ این گزینه رو با همدیگه تست کنیم و ببینیم. من امیر هنرمند هستم. تو این ویدیو کامل در مورد اکشن ها صحبت میکنیم که هر اکشن به چه دردی میخوره و چجوری میشه استفاده کرد. اکشن ها روی بخش داشبورد و روی بخش ورکشیت ها قابل پیاده سازی. خب ما از بخش ورکشیت استفاده میکنیم برای اکشن های ورکشیت. داشبورد هم دقیقاً همین موارد وجود داره ولی دیگه روی شیت های مختلف نیست. اونجا دیگه روی داشبورد کاملا پیاده سازی میشه و میتونید مثلا اون مبحث هایلایت هستش، هایلایت روی داشبورد کاملا پیاده سازی میشه. ولی ما خب توضیحات رو بهتون میدم، اون مباحثی که میشه روی داشبوردم استفاده کردم بهتون میگم که بدونید چجوری میشه ازش استفاده کرد. خب تو بخش اول ببینید من یک شیت 3 دارم که از ساب کاتگوری و سیلز استفاده کردم و میزان هر فروش هر کدوم از ساب کاتگوری ها رو داریم میبینیم. خب رو شیت 1 من اومدم دسته کاتگوری ها رو هدف قرار دادم و فروششون رو روی پای چارت داریم با هم دیگه میبینیم. خب من میخوام به کاربر قابلیت رو بدم که وقتی روی هر کدوم از این آیتم ها ساب کاتگوری یا کلیک کرد بتونه یه گزینه توی تول تیپ داشته باشه که بتونه ببردش توی شیت 3 با نگه داشتن همون فیلتر. خب میایم از بخش ورکشیت استفاده میکنیم، میایم رو گزینه اکشن که با کنترل شیفت A دیس شیت، اگر شیت های زیادی داشته باشید اینجا میتونید انتخابش کنید، سلکتش کنید که این اکشن روی کدوم یک از این شیت ها براتون پیاده سازی میشه و شما بتونید ازش استفاده کنید. ولی خب چون من فعلا چیزی ندارم دیس ورکشیت دیگه، یعنی دیس ورکشیت روی همین ورکشیت میام روی اکشن کلیک میکنیم. گزینه اولش فیلتره. فیلتر رو که میزنید چنین کادری باز میشه. خب میگه سورست رو اول به من بده میشه. خب بالا اسمش اول میتونید تعریف بکنید، چه نوع اسمی میخواید بذارید، هر چی میخواید بذارید میتونید بذارید، مشکلی نداره. توی سورسش میگم از شیت 1 تیک فقط شیت 1 رو میزنم، میگم میشه موسوور بشه. موسوور بچه موسو که روش میره تو شیت 3 با همون فیلتری که اعمال کردی. توی سلکت بکنی میره. خب این دو تا اولی ذره اذیت کننده است. روی سومین منوئه که تو تول تیپ میاد. توی سینگل سلکت اونلی بر اساس هر سلکتی که شما میکنید مستقیم میبرد تو شیت 3. حالا توی تارگت ها چی میگم بیا برو تو شیت 3، از شیت 1 برو تو شیت 3 با نگه داشتن فیلترها. شو آل ولیوز، exclude all values، اینا مواردیه که برای نگه داشتن یا نمایش ویژوال استفاده میشه. تا اینجا این مطلب درست. من اینو اوکیش میکنم و اوکی رو میزنم. حالا میام روی بخش میگم آفیس ساپلایرز، نگاه کنید فیلتر 1 اومد. روش که کلیک میکنم فقط چیزهایی که زیر مجموعه آفیس ساپلایرز هستن به من نمایش میده. اینجا نگاه کنید، اگر من اینو بندازم بیرون از حالت سلکت خارج میشه. دوباره همینجوری مثلا روی فرنیچر کلیک میکنم، نگاه کنید 4 تا محصول زیر مجموعه فرنیچر رو به من میده. خیلی هدفمندتر میتونید کار بکنید. خب من میرم روی شیت 1، میرم روی اکشن، دوباره روی ورکشیت اکشن. حالا میام اکشن دیگه ای تعریف میکنم. بچه هایلایت واسه داشبورد، چنج پارامتر واسه داشبورد، چنج ست ولیو واسه داشبورد، اینا رو باید داشبورد استفاده میکنن. هایلایت هم همینجوری. هایلایت
زمانی استفاده میشه روی داشبورد که شما میخوای روی یه چیزی سلکت میکنی، وقتی سلکت میکنی زیر مجموعه هاش هم سلکت میکنه و بقیه رو از حالت یه ذره حالت کم رنگ تر میکنه، اونا رو شارپ تر میکنه که شما بتونید تصمیم بهتری بگیرید. Go to URL، شما میتونید یک URL هم بهش بدید. حالا من اینجا ویدیو رو استاپ میکنم، میرم تو ویکی‌پدیا بهتون میگم چجوری بیاید لینکش رو استفاده بکنید که روی هر کاتگوری یا ساب کاتگوری، البته اینو من روی ساب کاتگوری براتون نمایش میدم که وقتی مثلا میزنم تیبل میره که اطلاعات تیبل روی وب نمایش میده و میتونیم ازش استفاده بکنیم. خب بچه نگاه کنید، من الان لینکی که میخوام بدم، لینک رو اینجا میام دوباره و خب اینو پاکش میکنم. بچه این چیز رو سرچ میکنید، بعد میان اون بخشی که هست ادامهش رو بعد بک‌اسلش پاک میکنید، اینجا میاد از ساب کاتگوری استفاده میکنید و اوکی، اینم اوکیش رو میذارید. مثلا چیرز رو برو برای من بیار، نگاه کنید رفت هر چیزی مربوط به چیرز هست رو برای من آورد. اینجا هم مثلا نمیدونم در مورد بیندرز، بریم در مورد بیندرز ببینیم، نگاه کنید هر چیزی که مربوط هست رو برای من میاره. خب این کمک میکنه شما اطلاعات خیلی بیشتری رو به دست بیارید. اگر هم خواستید حذفش کنید دوباره میارید توی اکشن، اینجا روش کلیک میکنید و ریموو رو میزنید، فیلتر هم میزنید، ریموو رو میزنید. حالا بریم روی اکشن بعدی. اکشن بعدی گو تو شیته، میره تو شیتی که میخواد، میگم از شیت 1 برو تو شیت 3 بدون هیچ نگه داشتن فیلتری. بچه این کار انجام میده ها، بدون نگه داشتن هیچ فیلتری میاد اینو برای شما اعمال میکنه. حالا بریم ببینیم چرا اعمال نکرد. دوباره من میام اینجا اکشن، ببینید گو تو شیت، ادیت، روش که شیت سلکت میکنید باید بره تو شیت 3، شیت 1 به شیت 3. حالا من اینو برعکسش میکنم، میام میذارم از شیت 3 برو تو شیت 1 بدون نگه داشتن هیچ چیزی. اوکی، نگاه کنید وقتی که من سلکت میکنم میاد تو شیت 1. اینم گزینه‌ایه که بچه شما تو گزارش ها میتونید خیلی ازش استفاده کنید، کاربرتون رو انتقال میده به اون شیتی که شما میخواید روش فوکس بکنید و اطلاعات اضافه‌ای به کاربرت بدید. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.